درود گرم و جوشان ما را بپذیرید. همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. شاهنامه وطن است، وطنی بیمردی. تعبیر استاد گلرخزاد. گفتار 17 اندر زادن فریدون. برآمد بر این روزگار دراز، که شد اژدهافش و تنگی فراز. خجسته فریدون ز مادر بزاد، جهان را یک دیگر آمد نهاد. ببالید و بر سینه سروی سخی، همی تافت زو فر شاهنشهی. جهانجوی با فر جمشید بود، با کردار تابنده خورشید بود. جهان را چو باران ببایستگی، روان را چو دانش و شایستگی. به سر بر همی گشت گردان سپهر، شده رام با آفریدون به مهر. همان گاو کش نام برمایه بود، ز گاوان ورا برترین پایه بود. ز مادر جدا شد چو طاووسی نر، به هر موی بر تازه رنگی دیگر. شده انجمن بر سرش بخردان، ستاره شناسان و هم موبدان. که کس در جهان گاو چونان ندید، نه از پیرسر کاردانان شنید. زمین کرد ضحاک پر گفتگوی، بگردی زمین در همین جستجوی. فریدون که بودش پدر آتیبن، شده تنگ بر آتیبین بر زمین. گریزان و از خویشتن گشته سیر، برآویخت ناگاه در دام شیر. از آن روزبانان ناپاک مرد، تن چند روز بدو بازخورد. گرفتند و بردند و بسته چو یوز، برو بر سر آورد ضحاک روز. خردمند مام فریدون چو دید، که بر جفت او بر چنان بد رسید. فرانک بودش نام و فرخنده بود، به مهر فریدون دل آگنده بود. روان گشت و دل خسته از روزگار، همی رفت گریان سوی مرغزار. کجا نامور گاوی برمایه بود، که رخشنده بر تنش پیرایه بود. به پیش نگهبان آن مرغزار، خروشید و بارید و خون در کنار. بدو گفت این کودکی شیرخوار، ز من روزگار بزینهار دار. پدروارش از مادر اندر پذیر، وزین گاوی نغزش بپرور به شیر. اگر باره خواهی روانم تو راست، گر اوگان کنم جان بدان کت هواست. پرستنده ای بیشه و گاوی نغز، چنین داد و پاسخ بدان پاک مغز. که چون بنده در پیش فرزندی تو، بباشم پذیرنده پندی تو. فرانک به او داد فرزند را، بگفتش بدو گفتنی پند را. 3 سالش پدروار از آن گاو و شیر، همه داد و هوشیاری زینهارگیر. نشد سیر ضحاک از آن جستجوی، شد از گاو گیتی پر از گفتگوی. دوان مادر آمد سوی مرغزار، چنین گفت با مرد زینهاردار. که اندیشه در دلم ایزدی، فراز آمده است از رهی بخردی. همه کرد باید کز آن چاره نیست، که فرزند و شیرین روانم یکیست. ببورم پی از خاک جادوستان، شوم با پسر سوی هندوستان. شوم ناپدید از میان گروه، مرین را برم تا به البرز کوه. بیاورد فرزند را چون نوند، چغرمی ژیان سوی کوهی بلند. یکی مرد دینی بدان کوه بود، که از کار گیتی
به اندوه بود. فرانک بدو گفت که ای پاک دین، منم سوگوار ز ایران زمین. بدان کین گرانمایه فرزندی من، همه بود خواهد سری انجمن. ببورد سر و تن ضحاک را، سپارد کمربند او خاک را. تو را بود باید نگهبان اوی، پدروار لرزنده بر جان اوی. بپذرفت فرزند او نیک مرد، نیاورد هرگز بدو باد سرد. خبر شد به ضحاک بد روزگار، کیام بیشه و گاو و آن مرغزار. بیامد پر از کینه چون پیلی مست، مران گاوی برمایه را کرد پست. همه هرچی دید اندر او چارپای، بیفکند و ز ایشان بپرداخت جای. سبک سوی خان فریدون شتافت، فراوان پژوهید و کس را نیافت. به ایوان او آتش اندر فکند، که پای اندر آورد کاخی بلند. پرسیدن فریدون نژاد خود را از مادر. چو بگذشت بر آفریدون 28، ز البرز کوه اندر آمد به دشت. بر این مادر آمد پژوهید و گفت، که بگشای بر من نهان از نهفت. بگو مرا تا کی بودم پدر، کیم من به تخم از کدامین گهر. چو گویم کیم بر سری انجمن، یکی دانشی داستان بزن. فرانک بدو گفت که نامجوی، بگویم تو را هرچی گفتی بگوی. تو بشناس که از مرز ایران زمین، یکی مرد بود نام او آتیبین. ز تخم کیان بود و بیدار بود، خردمند و گرد و به آزار بود. ز طهمورثی گرد بودش نژاد، پدر بر پدر بر همه داشت یاد. پدر بود تو را مرا نیک شوی، نبود روز روشن مرا جز بدوی. چنان بود که ضحاک جادو پرست، از ایران به جان تو یازیده دست. از او من نهانت همه داشتم، چی مایه بر بروز بگذاشتم. پدرت آن گرانمایه مردی جوان، فدا کرد پیش تو شیرین روان. ابر کتف ضحاک جادو 2 مار، برست و برآورد از ایران دمار. سری بابت از مغز پرداختند، مران اژدها را خورش ساختند. سرانجام رفتم سوی بیشه، که کس را نبود هیچ اندیشه. یکی گاو دیدم چو خورم بهار، سراپای او پر ز رنگ و نگار. نگهبان او پای کرده بکش، نشسته به پیش اندرون شاه و فش. بدو دادمد روزگار دراز، همه پروریدد بر ببر بناز. ز پیستان آن گاوی طاووس رنگ، برافراختی چون دلاور نهنگ. سرانجام زان گاو و آن مرغزار، یکایک خبر شد سوی شهریار. ز بیشه ببردم تو را ناگهان، گریزان ز ایران و از خان و مان. بیامد بکشت آن گرانمایه را، چنان بی زبان مهربان دایه را. وز ایوان ما تا به خورشید خاک، برآورد و کرد از بلندی مغاک. فریدون برآشفت و بگشاد و گوش، ز گفتار مادر برآمد به جوش. دلش پر ز درد و سرش پر ز کین، بر ابرو ز خشم اندر آورد چین. چنین داد و پاسخ به مادر که شیر،
نگردد مگر بازمودن دلیل. کنون کردنی کرد جادو پرست، مرا برد باید به شمشیر دست. بپویم به فرمان یزدان پاک، برآرم ز ایوان ضحاک خاک. بدو گفت مادر که این رای نیست، تو را با جهان سر به سر پای نیست. جهاندار ضحاک با تاجگاه، میان بسته فرمان او را سپاه. چو خواهد ز هر کشوری 100,000، کمر بسته آید کند کارزار. جز این است آیین پیوند و کین، جهان را به چشم جوانی مبین. که هر کو نبیدی جوانی چشید، به گیتی جز از خویشتن را ندید. بدان مستی اندر دهد سر به باد، تو را روز جز شاد و خرم مباد. تو را ای پسر پند من یاد باد، به جز گفتی مادر دیگر باد.